آرومتر. خاله، خب بگو ادامه داستان چی بود؟ چند روزی به ازدواج مبشر خان و آبجی سکینه مونده بود. اون سال زمینای مبشر خان محصولات خوبی داشت. وقت فروش محصولات رسیده بود. اون روز ایستاده بود و داشت به محصولات نگاه میکرد. بعدش داداش مبشرت احساس کرد که یه دختری دوون به سمت رودخونه میره. خیلی عجیب بود. اول داداش مبشرت فکر کرده حتما از دخترای روستاست، اما وقتی با دقت نگاه کرده دیده که اون دختر آبجی سکینته. ترسیده بود. لرزون داشت میرفت. انگار نمیخواست کسی ببینش. دیدن داداش مبشر؟ اون که زمینای مبشر خانو میشناخت داشت جلوتر میرفت. مبشر خانم از زمینا بیرون میزنه و میره دنبال اون. آبجی سکینه هم داشته پشت سر خودشو میدیده که کسی دنبالش میکنه یا نه. اون وقت کنار رودخونه یه باغ مخفی وجود داشته. از اون باغ مبشر خانو دیده که ماشین آقام اونجاست. مبشر خان به دلش شک افتاده. چند دقیقه اونجا منتظر میمونه. بعد با یه صحنه خیلی عجیب روبرو میشه که آبجی سکینه به سمت آقا اورنگ میره. خب این یعنی همه تقصیرها از آبجی سکینه بوده؟ نه خیر، اینجوری به نظر میرسید، اما اصل ماجرا یه چیز دیگه بود. از خونه با این فکر اومدم اینجا که بیام یقتو بگیرم. اما با دیدن اوضاع بد خونت خب دلم میخواد تو بیای یقه منو بگیری مبشر. از شهر اومدی نه؟ بذار چند روزی که اینجا هستی بگذره. همون نفسی هم که برام مونده رو میای و ازم میگیریش. شما و داداشم که با هم دوست بودین. آخه چطوری این اتفاق افتاد؟ منم خیلی دلم میخواست همین سوالو ازش بپرسم، اما شرایط اصلا فرصتشو بهم نداد. داداشت خیلی زود از این دنیا رفت و همونطورم همراه خودش خوشیای خیلی از آدما رو با خودش برد. کاش فقط تو اون روز لعنتی می اومد و منو تهدید می کرد و می رفت. اصلا با اسلحه بدون گلوله می اومد. اون وقت امروز برای جواب دادن به سوال من و تو زنده پیش ما نشسته بود و جواب میداد. زمین منو که نتونست بگیره، اما بازم جونشو به خاطر زمین لعنتی قربونی کرد. اون همه چی رو ازم گرفت و رفت.
یادته مانعت میشد که شهر نری. میگفتونی که اونجا میره دیگه مال اونجا میشه و میمونه. حالا ببین چقدر دور رفته، جایی که دیگه امیدی به برگشتنشم نیست. خیلی دور رفته. کاش به جای اون روی من از دنیا میرفتم. اینجوری نگین زن داداش. شما باید عمر طولانی داشته باشین. باید سایتون بالا سر 3 بچه باشه. بلال و جلال تنها پسراتون نیستن، منم پسرتونم. آره والا، تو که دوست داشتنی ترین پسرم. چی رو داری میبینی؟ این دختر چه تقصیری داره؟ دوغ میخوری؟ شیما برای شاسیب دوغ بیار. من دوغ نمیخوام. بخور، عصبانیتت آروم میشه. ازتون یه چیزی پرسیدم. تو خونه مبشر رفته بودی؟ شما از کجا فهمیدین؟ از من چیزی مخفی نمیمونه، چون دشمن داریم. راستش فرستاده بودم مراقبت باشن، گرچه کسی جرأت نداره بهت چپ نگاه کنه. من خودم یه چیزایی رو فهمیدم. تقصیر از خود داداش اورنگ بوده. قبلا هم بهت گفته بودم تو توی این مسئله نباید دخالت کنی. تو باید آدم بزرگی بشی. چی بهش میگن؟ آهان دکتراتو بگیری. با جهانزیب حرف زدم، گفت برات یه کار دولتی هم پیدا میکنه. من چند بار بگم نمیخوام کار دولتی بکنم. کی بهت میگه کار کن پسرم؟ تو ارباب میشی، ارباب. جهانزیب میگفت اون وزیر بشه تو رو هم زیر دست خودش نگه میداره. هر دو داداشم میتونین کارا رو پیش ببریم. گفتم نمیخوام کار دولتی کنم. یعنی چی؟ میخوای چی کار کنی؟ میخوام معلم بشم. میخوام اینجا یه مدرسه باز کنم بیبی. تو دشمن ما شدی؟ آخه این کجاش دشمنیه؟ میخوای معلم بشی؟ میخوای بچهای زیر دستامو درس بدی؟ اطاعت کردن که به کنار، حتی دیگه بهمون سلامم نمیدن. کافیه، همین که گفتم. تو همون کاریو میکنی که من میگم. پس منم پسر شما هستم و همون کاریو میکنم که دل خودم میخواد.
سلام داداش. علیک السلام. چطوری پسر؟ بگی بشین. دیشب خوب خوابیدی؟ آره بد نبود. خوب شد اینجا دیدمت داداش. میخوام یه حرف مهمی باهات بزنم. بگو. ببین هر اتفاقی که افتاده خوب نیست. من قبول دارم و خیلی هم از مرگ داداش و رنگ ناراحتم. اما چی؟ ببین داداش، هر فردی که توی این روستاست میگه داداش رنگ به دست خودش کشته شده. خب بیان جلوی خودم بگن، اون وقت قبول میکنم. آره. چطوری بگن داداش؟ همه میترسن. از شما میترسن، از بیبی میترسن. چی بگن؟ پس تو چی میخوای؟ اینو به هم بگو. من میخوام که شما این دختر رو دوباره به خونه خودش بفرستین. در حق اون بیچاره داره ظلم میشه. اون به عنوان خون بها اومده. با وجود باسواد بودن بازم این خرافات رو قبول داری؟ با درس خوندن چی میشه آخه؟ مردم ازدواج کردن رو فراموش میکنن؟ کفن و دفن رو فراموش میکنن؟ یا سنت دیرینشون رو فراموش میکنن؟ بعد درس خوندن چه رسم و رسومی رو فراموش میکنن ها؟ این چیزا رو دینمون به همون گفته داداش. آخه پسر جان، این سنت از بزرگامون بهمون رسیده. ما نمیتونیم این سنت رو ول کنیم. اصلا از همه این روستا فقط یه نفر رو پیدا کن که این سنت رو قبول نداشته باشه، اون وقت خود من به حرف تو گوش میدم. من خودم جلوی تو نشستم. من دارم میگم این سنت اشتباهه. تو شهر زندگی کردی، میدونی تازه اومدی اینجا. یکم که اینجا بمونی میفهمی اوضاع چطوریه داداش. اون روز نمیاد داداش. من عوض نمیشم. شما باید عوض شین. یه روز شما قبول میکنین که این سنت اشتباهه. من براتون این پمادو آوردم. به زخماتون بزنین، خیلی زود خوب میشه. بگیرین لطفاً. من دیگه میرم. بدین من بازش کنم. بدین من. بدینش به من. اینو اینطوری باید انجام بدی. درشو میگیری و اینجوری فشارش میدی و یه ذره توی دستت میزنی.
سلام آقا. علیک السلام. مشکلی که نداری نه؟ نه خیر آقا، نه خیر. توی بهشت زندگی میکنیم، دیگه چه مشکلی داریم؟ داری تیکه میندازی؟ خدا مرگم بده آقا، اگه من دروغ بگم. پس بس کن. اسم اون دختره چیه؟ کی آقا؟ آسیه. بهش بگو برای من یکم دوغ بیاره. بله؟ مگه حرف اشتباهی زدم آره؟ نه آقا نه. بس بهش بگو از در جلویی نه، بگو از در پشتی بیاد. چشم آقا. آسیه دخترم، این لیوانو بگیر، عجله کن. آقا جهان قسمت مردونه نشسته. یالا دخترم برو دیگه، بگیر. زود باش، عجله کن. کجا میری؟ دارم میپرسم کجا؟ برو داخل، زلیخا خانم صدات میزنه. برو عزیزم. میای یا نه؟ زلیخا خانم اومد. کجا داشتی میرفتی؟ آقا جهان خواستن دوغ ببرم. تو ببری؟ بله. تو هم رفتی؟ نه خیر خانم، خاله شیما. اگه اون گفته بود باید پیش من میومدی، باید از من اجازه میگرفتی نه؟ یالا معذرت بخوام. بله. معذرت. زلیخا خانم منو ببخشین، دیگه این اشتباه تکرار نمی‌کنم. برو گوش کن. دوغ رقیق کردی؟ من رقیقش میکنم. اینجوری بدمزه است، خیلی غلیظ شده. زود باش از تو آشپزخونه لیوان بیار. آسیه کجا داری میری دختر؟ خاله شیما میرم لیوان بیارم. حرفمو گوش کن دختر. ای بابا. به صورتت هم که هیچی نزدی. همینجوری میخوای پیش آقا جهان بری؟ اولین بار پیشش میری، یه ذره آرایش میتونی بکنی.
کوثر، بله خانم. میخوام صورتشو آرایش کنی. یه آرایش خیلی خوب. چشم خانم. بریم. بفرمایید. زلیخا، هنوز 40 آقا اورنگ نشده. برو کوثر. چشم خانم. میدونی آقا جهان چرا شب و روز همش میاد اینجا ور دل من میشینه؟ به این خاطر نه که من براش غذا میپزم. اونو که کوثر و شیما هم میپزن. من فقط خودم رو آراسته میکنم و کنار شوهرم میشینم. گاهی توی غذا اگه نمکش کم یا زیاد بشه به اعتراض نمیکنه. اون روزی اعتراض میکنه که من دیگه به خودم نمیرسم. من این همه آرایش رو واسه خودم انجام نمیدم، برای آقا جهان انجام میدم. زخم دلو باید توی دل دفنش کنی. اگه رو صورتت ظاهر بشه همون اتفاقی میفته که برای تو میافتاد. ناراحت نشو. تو اگه آرایشم بکنی برات هیچ فرقی نمیکنه. آقا اورنگ دیگه زنده نیست. تو باید تمام عمر تو بیوه اون باشی. बनथे तो भेणा जीने प्यारा घरे आवो रे नादानी मारो फूल बनड़ो हो फूल बनड़ो रे बना थे तो भेणा जीने प्यारा घरे आवो रे नादानी मारो फूल बनड़ो हो फूल बनड़ो रे नादानी
آوردم. توش نمک نیست. تو دوغو فرستاده بودی؟ کدوم دوغ؟ ولش کن. چرا اینجوری نگاه میکنین؟ منو چقدر دوست دارین؟ خیلی زیاد. واقعا؟ شک داری؟ نه. آفرین عزیزم. زخم شده رو این شکلی میپوشونیش، درسته؟ روزی 2-3 بار این کار رو انجام بده. زخمت عفونت نمیکنه. اگه عفونت کرد ممکنه دیرتر خوب بشه و خب شیما! های شیما! بله خانم جان، بله. زود بگو ماشین رو روشن کنم. این وقت شب؟ چیه؟ مگه این وقت شب چشه؟ یالا سری. چشم خانم. زندگی رو برام جهنم کرده بود. نبینم دیگه کسی سر قبرش براش گل بیاره. شیما! بله، بله خانم جان.
کی سر قبرش گل آورده؟ دیگه اینجا گل نبینم. چشم خانم جان. ساکت باش. بیا اینجا. بیا. اسمت چیه؟ اسم من آسیه است. آسیه. آسیه، اسم تو عوض کن. عوض کن. میدونی معنی اسمت امیده؟ اینجا هیچ امیدی منتظرت نیست. توی این خونه اسم همه زنها اشتباهه. اسم من ناز بود. خیلی به اسمم پوز میدادم. هیچکی نازاش ناز کنم. هیچکی. و بیبی جنت بیبی قبلا زندگی خودش جهنم بود، بعد اون زندگی بقیه را براشون مثل جهنم کرد. تو اسمتو عوض کن. تو اسمتو عوض کن. از اینجا گم شو. زود باش. گم میشی یا من پاشم بیام. عذر میخوام. ببخشید. اشکالی منو ببخشید، نداره. خواهش میکنم. اصلا مهم نیست. اشکالی منو نداره. ببخشید. مهم نیست. آروم باش. زن داداش هیچ وقت نمیذاش کاری کنم. میگفت تو عزیز منی، درست مثل مونا. خیلی منو ناز میکرد. الان که فکر میکنم نباید اینقدر ناز منو میکشید. آخه میدونی خاله،
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.